شما خریداری کرده و شما ویدیو رو توخ کرده برین چی هست آخرش چی پیدا میشه. سلام دوستا، خوب بخیر جانشم جور خوب هستین؟ خوش آمدین امروز نه ولاگ مورایی است مارکت برای شاپینگ. روڈنی شاپینگ شما ویدیو را توخ کن تا آخر شی سال کن که ما چی خریداری منی. انشالله نزدیکای جبس کراس رسیده. شما خبر دارین که از ما کیه؟ خبر نیم نه. این انترسکشن که ما میخواهید تیرشونی در نامی ده خوب نام مشهور منه از رگو منه افغانیا ده اینجی. شاید شما شنیده باشید از دیگه مردم. این سایت کسته موتر سودا میشه، استیشن موتره و اینی صاحبان زده و ایر کسته مردم افغانیا در نام چتری چیره مونگه چتری پاره مونگه خبر ندارم. این انترسکشن که مون میخوایی تیرشنی و این مشهور در نام چرای نرخر هسته بین افغانیا و ازرگو. اصلی نامشی جبس کراس هسته. امروز یک شنبه است، ما پشت خریداری و بسیار یک هوای خوب. دیروز یخ بوده که امروز گرمه، نسبتاً موسم خیلی خوبه. ما نزدیک شاپینگ سنتر رسیده و این مارکت است. کلان خریداری مونه مردم از اینجا. برای هاروی نارمن و شما ویدیو رو توخ کده سال کن که ما چی میخریم امروز. موبایلم تا پرید جای هاروی نارمن لازم که ما رفتی چیزی که خریداری کردنی بودی در استراک نبوده و یک دنه در چارجینگ لگیده بوده و او هم خراب بوده. بچه که کارمونه خیلی تلاش کرد که جور شنه لیکن نشد. علی رئی استه در هاروی نارمن اونی سیل کنی ملاو موشه نموشه. دوستا شما ویدیو رو توخ کده برین سیل کنی که ما چی میخری و آخری انبوکسینگ کنیم. ما باین باری هاروی نارمن سیل کنی که در اینجی چیزی که ما خریدنی هسته ملاو موشه نموشه.
users are the best when they are legends. No. Legends. Legend, yeah. Best camera. iPhone users. Is نه قیمتش بس چطوره و ما گفتم اگه میگرفتید اینی رو تقریبا میگرفتید سامسونگ اینیش فکر کنم 6 جی بی یا 8 جی بی رم داره خیلی خوبه بعد چیه این بعد پن هم میتونید بگیرید که مثلا این شاید 4 سال بس کنه میتونید راحت مثلا اگه نقاشی بخوره کنه یا این چیزا راحت میتونید بلش uh, 128 چیز جی بی اس دی کارت چند دسته گیر شما؟ سی دلار یا 6 دلار کیسینگ چی؟ کیسینگ چنده؟ کیسینگ چی؟ این چی چطوره؟ منظورم که چقدر لک مونم و پروسیش 4 جی بی رم داره خب 4 جی بی رم خیلی زود مثلا پر میشن اگه 4 چیز مثلا واز نگه داشته باشه خیلی زود سلو میشن ما برای خارق گرفته بودم 2 هفته بس کرد بعد از 2 هفته پارتک جرد شده؟ او چیز اپل ولا ایتو شد؟ اپل چه خوب است تقریبا از 700 است تا 1000 جی بی های فای مو رفته بودیم اونجی like 26 نه 64 جی بی was 500 something بود او آیپد 9 جنریشن 9 جن بود این چطور کار میکنه؟ چطور کار ایناش خوبه چون این از خود اپل بایونیک چیپ داره خیلی خوبتر از چیش استوریج استوریج چیپ 32 جی بی خیلی نه استوریج چیش از 4 جی بی است چی میتونی آیکلاد هم بگیری بلزی که مثلا استوریج چه کمتر کنی iCloud what like hard disk نه آیکلاد ایش رقم همون لنووه دیگه فقط 4 جی بی رم داره چون رم مثلا پیسه مثلا تبلت ها رو گرام تزو قیمت آیپد اپل 549 دلار 549 دلار پیسه آیپد اپل از این قیمت زو گیر نمه؟ از 799 تقریبا یعنی منظور یعنی سامسونگ در قیمت آیفون در قیمت نه چون اینی مدلش کم جاست همین مدل مثلا مدلی دارم شما شخصا کدام رو ریکامند می‌کنید؟ که میتونی مثلا 5 دلار فکر کنم هر ماه میدی مثلا unlimited storage خوبیش اینه که بایونیک چیپ شی از 4 جی بی رم تقریبا 4 دقیقه فقط بعدش اینه که یکم شاید زود میدهش نه یه چیز می‌گم دیگه پوش می‌گم نه پوش ما داره روش مشکل نیست Yes. هي السكتة كانت هيسافر بدي. خلاص. ده خلاص. مسیری که ما در اوترش داره اینج کست بازار افغانیای دکانای پرچون قصابی دکانای فرش و پترول استیشن عموما قالین هم سودا میشه کتا مارکیت هم است و بازاری افغانیا عموما اینجا رستورانس است مسیر به نام پروسپکت رود مشهوره و نامش پروسپکت روده و منی از رگو بازار افغانی مغیرم گان رستوران مشهورترین رستوران افغانی بسیار خوب غذا میدین آقا جوز دوستان مو رفتی خریداری کردی دیالی انبوکسینگ کنی و توخ کنی
ایشی گلکسی تیبه میخوایی واس کنی. چارج نشده میخوایی چارج کنی 1 غنټه 2 غنټه باید در چارج باشد. گلکسی تیپ A8 و ما از فیچرهای زی از تمام پروپرتی شکست خوش میماد، دیگهش زیاد مناسب نبود. سو امو بچه که اونج کار اونگا ریکمند کرد و از خاطر را گرفتم ما. تبلت را کورشی زده و ای تیاره برای چارجینگ 2 ساعت 3 ساعت در چارج بزنیره و این اسکرین پروتکترش هسته. وقتی در استعمال ما سل کنم بچی لایفش چطوره، دیگه فیچرش چطور هسته و گرافیکس چطوره. اگر خوب کار کرد بس ما میتونیم ریویو بدیم در دیگه ویدیو و دیگه ویدیو را اپلود کنم برایشون، شما ویدیو را توخین. اسپیشال چیزی که ما گرفتم برای کمره خو و گوپرو کمره، بهترین کمره 5.3K رزولوشن داره. تایم گیر ما خریده بودی، 1 دانه بطری داشت و لازم بود که دیگه بطری بگیری و بطری استیشن هم لازم بوده. از این پیش این کمره 1 بطری داشت و لونگ ویدیو گرفته نمیتونستی، چارج کم زود خلاص میشده و هم رفته بطری استیشن و 2 بطریز گرفته که بهتر ویدیو بگیری و برای ویورز برای فالوورز. سو دوستا رفیقا بسیار زیاد تشکر از اینکه ویدیو را توق مونین، لایک مونین و کامنت میدین. برای بیشتر ویدیو شما سابسکرایب کنین چینل از مورا، کامنت بدین، لایک کنین و بیل آیکن را پرس کنین و stay tuned for more videos و امیتر ویدیو از مورا توخ کنین. بسیار زیاد تشکر و در دیگه ویدیو انشالله ملاو میشه.